شروع فیلم با یه صحنه قتل وسط خیابون توی شب بارونی. اسم قاتل چویه. چویه قاتل حرفه‌ایه، کارش اینه که پول میگیره و آدم میکشه. کاسبی هم شکر خدا انگاری خوبه، وضعش توپه. کاراکتر بعدی ما جیسونه. جیسون یه جوون آسمون جل بدبخته که بدبختی به لولی رسیده که میخواد خودشو خلاص کنه. وسط پروژه یهویی صابخونه سر میرسه، بهش میگه سلام بدبخت، کسی بهت گفته تا حالا بوسک میدی؟ خونه رو چرا ترکوندی؟ سنا رو ولش کن، پول منو کی میخوای بدی تو؟ اینم یه چشمه دیگه از زندگی سگ جیسون. اینجوری که مشخصه ارزه خلاص کردن خودش رو هم نداره. حالا این آسمون جل کارش چیه؟ هنربری. دوست داره یه بازیگر بزرگ بشه، اما خب شرایط مشخصه. تصمیم میگیره بعد 90 بوقی یه سر بره حموم، اما چون خونه خودش حموم نداره بعد بره بیرون. روی رختکن حموم دوتا کاراکتر با هم دیگه برخورد میکنن، جیسون و چوی. جیسون روی میز ساعت گرون قیمت چویو میبینه، رخت و لباساش هم نشون میده که یه آدم پول داره. وقتی چوی لخ میشه که یه دوش بگیره، یه صابون لیز میخوره زیر پاش و با کله میاد رو زمین. کلید صندوقش هم شوت میشه پیش پای جیسون. چوی بیهوش شده. جیسون میفهمه کلید مال همین بدبختی که اینجا افتاده، پس کلید خودشو میذاره و میره سراغ صندوق چوی. جیسون به خودش میگه با وضعی که زندگی من داره، یه چنین شرایطو هیچ وقت نمیتونم گیر بیارم. بذار یه روز پولداری رو تجربه کنیم ببینیم چطوریه. برای همین رخت و لباسای چویو میپوشه و میزنه بیرون. اول از همه با کیف پول چوی بدهیاشو به صابخونه پاس میکنه، چند ماه هم جلوتر میده تا از شرش خلاص بشه. توی جیب کت چوی سویچ هم هست، سویچ مازراتی. مادر بگریه. میره سر وقت ماشین. الان بهترین موقعیته که باهاش مخ همکلاسی سابقشو بزنه. پس به بهونه صاف کردن طلبش میره دم محل کارش. بعد اینکه طلبو بهش میده، قبل از اینکه بخواد پیشنهاد بیرون رفتنو بده، میفهمه همکلاسیش ماه بعد عروسیشه. پس مرغ از قفس پرید جیسون یه دپ سنگین میزنه و به یه نتیجه اخلاقی میرسه، اونم اینه که کارش درست نیست، باید همه چی رو برگردونه به صاحبش. برای همین لباسا رو میذاره توی یه پاکت و میره بیمارستانی که چویو بردن. وقتی میخواد وسایل خودشو برداره، چوی به هوش میاد، انگاری سالمه، بلایی سرش نیومده، اما چوی حافظش به کل پاک شده، نمیدونه کیه. به جیسون میگه تو منو میشناسی؟ میدونی من کیم؟ جیسون هم که ترسیده میگه نه والا به خدا. همون وسایلو برمیداره و از اتاق میزنه بیرون. چوی مرخص شده، لباسای جیسون رو برداشته و تنگ کرده، میخواد ترخیص بشه، اما برعکس کیف پول توپل چوی، توی کیف جیسون شیپیش آب میندازه. یکی از کارکنای بیمارستان به اسم لنا، همونی که رفته و چوی رو رسونده بیمارستان، متوجه فراموشی چوی شده. هزینه بیمارستان رو پرداخت میکنه و میگه خودم میرسونمت خونه، مشکلی نداره. چوی برگه‌های هویتی که توی لباسا هست رو چک میکنه، میفهمه 32 سالشه. لنا تعجب میکنه، میگه یعنی الان تو با من همسنی؟ قیافت که چیز دیگه میگه، زندگی سختی داری مگه نه؟ اما اون برگه‌های هویتی مال کیه؟ جیسون تصمیم میگیره بیشتر از یه روز خوش بگذرونه. از آدرس سیو شده جی پی اس ماشین خونه چویو پیدا میکنه، یه واحد مجلل توی یه برج مجلل، یه خونه بزرگ و خفن. اندازه خونه جیسون فقط اتاق لباس داره. حالا چوی و لنا هم رفتن کجا؟ دخمه جیسون، یه خونه ترکیده‌ای که بو گوه میده. لنا که وضعیتو میبینه میفهمه انگاری واس قید پولشو بزنه. چوی یه سری عکس سوخته پیدا میکنه، از شرایط مشخصه انگار یکی میخواسته خودشو خلاص کنه. تناب پاره هم که وسط خونه است، اما چوی یادش نمیاد واسه چی و چه اتفاقی افتاده. علی میره در خونه تک تک همسایه ها تا ببینه کسی چوی یادش میاد یا نه. به هر حال همسایه‌اشونن. همینطور که دنبال نشونه میگرده، میخوره به یه همسایه بی‌عصاب، میخواد رو چوی دست بلند کنه که انگاری کاملا غیر ارادی چوی طرفو چپ و راست میکنه. خودش هم نمیدونه چی شد، چه جوری شد. از اون طرف جیسون توی خونه چوی تلویزیون رو روشن میکنه و میبینه یه خانومه داره یوگا کار میکنه، اما انگاری برنامه تلویزیونی نیست، یه دوربین مخفی تو خونه یه نفره. جیسون همونجا جلوی تلویزیون خوابش میبره. وقتی بیدار میشه میبینه همون خانومه توی تلویزیون میخواد با چاقو خودشو بکشه. وحشت میکنه، اما انگاری وایسا داره نقش بازی میکنه. همه عجیب و غریبن، اصلا آدم نرمالم آرزوست. چوی از این طرف خونه رو مرتب کرده و یه دفتر برداشته و داره تلاش میکنه خودشو بشناسه. چیزایی که میدونه رو یادداشت میکنه، مثلا اینکه به چه چیزایی علاقه داره. چوی فهمیده از چاقو خوشش میاد، هر وقت چاقو دست میگیره خوشحال میشه و همینطور از تمیزی. لنا میگه خوبه همین دوتا علاقت میتونه واسط کار پیدا کنه، بیا دنبال من تا بهت بگم باید چی کار کنی. لنا چویو میبره رستوران خانوادگیشون، به مامانش معرفیش میکنه تا بتونه اونجا شروع به کار کنه. یکی از دلایلش هم اینه که میخواد یه جوری به هر حال طلب خودش رو زنده کنه. از اون طرف جیسون خونه چویو زیرو رو کرده و کلی پول نقد پیدا کرده. یه آدم کش به تب نمیتونه از کارت بانکی استفاده کنه، واسه همین همه پولا توی خونه است. حالا جیسون چیکار کنه خوبه؟ دقیقاً آتیشش میزنه. وقتی میره سر وقت کلکسیون شرابای چوی، یه اتاق مخفی رو پیدا میکنه، یه اتاق پر از اسلحه و تجهیزات و کلی هم مدارک جعلی.
هنرملی و اینطور یه نقشه دقیق روی دیوار. اسم اون دختری که خونش رو دید میزنه یونه. برداشت جیسون از همه اینا اینه که انگاری چویی یه پلیس مخفی و داره از یون محافظت میکنه. جیسون به سرش میزنه خونه یون رو پیدا کنه، میخواد ببینه این دوربینا الان دقیقاً کجاست. همون پسری که الان براش غذا آورد رفته خونه یون، پس اونم توی همین مجموعه است. تک به تک خونه هایی که غذا سفارش دادن رو چک میکنه تا برسه به خونه یون، اما پیداش نمیکنه. وقتی این ناامید میرسه خونه، میبینه یون دوباره داره تمرین کشتن خودش رو میکنه. هر بار که خودش رو میزنه زمین، سقف خونه صدا میده. انگاری یون همین واحد بالاییه. میره و چک میکنه و بله، یون واحد بالا سر خونه چویه. البته الان جیسون اونجاست. چوی تو کارش جا افتاده. راست میگفت کار با چاقوش فوق العاده است. کلی هم تونسته واسه رستوران مامان لنا مشتری جور کنه. چوی توی تقویم خونه جیسون میبینه یه تاریخی یادداشت شده با یه آدرس پایینش. شاید این آدرس بتونه کمک کنه که گذشته خودش رو به یاد بیاره. آدرس مال یه ایستگاه اتوبوسه. وقتی میرسه اونجا یه ماشینو میبینه که کلی آدم دارن سوارش میشن. پس چوی هم میره تا ببینه داستان چیه. اینجور که معلومه قرار کاری جیسون بوده. شغل جیسون هنرملی، البته الان دیگه شده شغل چوی. خیلی هم توش بی استعداده. جیسون مدام تلاش میکنه اطراف یون باشه. یه روز که توی بیمارستان میخواد اینجوری کنه که چه تصادفی بازم همدیگر دیدیم، یه نفر میفته دنبال یون. جیسون میفهمه که حسابی ترسیده، واسه همین کمکش میکنه تا فرار کنه. از اون طرف چوی بعد تمام شدن کارش از لیست اسما یه آدرس جدید رو پیدا کرده. یه آدرس که شاید بتونه برای پیدا کردن گذشته بهش کمک کنه. آدرس سلمونی بابای جیسون که فکر میکنه بابای خودشه دیگه. میشینه اونجا و طرف نمیشناسدش. چوی هم فکر میکنه خب این که نشناخت، لابد اون که روی صندلیه بابای منه. آرایشگر و مشتری دارن در مورد جیسون حرف میزنن. اینکه چقدر آدم بدبختیه، اینکه دوست داره بازیگر بشه ولی نه استعدادشو داره نه پشتکارشو، و چوی اینا رو میشنوه. چوی فکر میکنه همه اینا در مورد اونه. یه تصمیم میگیره اینکه بره و یه بازیگر موفق بشه، بعدش بیاد باباش ببینتش. توی همین موقع جیسون همچنان مشغول زاغسی و چوب زدن یونه. یون هر پنجشنبه ساک و بار و بندیلش رو میبنده و منتظر یه نفر کنار خیابون وای میسه، اما هیچ موقع کسی نمیاد و این داستان دوباره تکرار میشه واسه هفته بعدش. چوی هدف گذاشته میخواد بازیگر بشه. شروع میکنه سخت تمرین کردن تا موفق بشه. آمادگی جسمانی، تمرین بیان، حفظ کردن دیالوگ و نهایتاً روز کاریش میرسه. این سری نقش چوی سیاه لشکر یه پروژه اکشنه. قرار توی یه سکانس محافظ یه یاکوزا باشه. توی اون سکانس یه درگیری هایی هم خواهیم داشت. چوی آنچنان غرق کار میشه که بازیگر اصلی رو شوت میکنه اون ور کل کار خودش تنهایی در میاره. با اون استعداد ذاتی که نمیدونه از کجا میاد هم نشون میده که کارشو خوب بلده. کارگردان هم عشق میکنه و بهش نقشای بیشتری میده. انگاری چوی تو این کارم خوبه. نمه داره میشه یه بازیگر حرفه‌ای. اون طرف جیسون هم بالاخره یه کارو داره خوب انجام میده. کم کم و هر روز داره بیشتر به اون نزدیک میشه. همه چیز خوبه تا اینکه یکی از گوشی‌های توی اتاق مخفی چوی زنگ میخوره. جیسون جواب میده. پشت خط انگاری یکی از مشتریای چوی ازش میخوان که ببیننش. جیسون صورتش رو میپوشونه و میره سر قرار. مشتری‌ها قبلا چویو ندیدن، پس نمیدونن این همون آدمکشی که استخدام کردن نیست. اونجوری که از جلسه معلوم میشه چوی پلیس نیست، آدمکشه. دلیل چک کردن 24 یون هم محافظت ازش نیست. این یه قرارداده که باید یون رو بکشه. جیسون عصبی و ناراحت میخواد بره و حساب چوی رو بذاره کف دستش. میره سراغش اما جرأت انجام کاریو نداره. چوی هم که نمیشناستش فکر میکنه یه طرفدار اومده ازش امضا بگیره. یه پنجشنبه دیگه یون دوباره بار و بندیل بسته و کنار خیابون منتظره. جیسون بهش میگه اونی که منتظرش هستی نمیاد. من یه پلیسم، بهم اعتماد کن. جونت پیش من در امانه. البته دروغ دونگ دیگه. اونایی که چویو استخدام کردن با دیدن شرایط شاکی میشن. خیلی زودتر از اینا یون باید کشته میشد، اما انگاری آدمکششون عاشق یون شده. واسه همین جلسه میکنن دنبال یه آدمکش جدید، یکی که هم چوی رو بکشه، یعنی جیسون، البته آدمکش سابق، و همینطور یون رو. از اون طرف هم چوی با خانواده لنا رابطه خوبی داره، بهشون نزدیک شده و از همه بیشتر هم خب به تبع با خود لنا رابطش خوب شده. بعد از یه پیکنیک قشنگ توی یه شب بارونی، وقتی رادیو داره یه موزیکو پخش میکنه، همه چیز برای چوی تداعی میشه. همه این صحنه ها یادش میندازه که زندگی واقعیش کیه و چیکار است. وقتی برمیگرده خونه روی همه خطاش پیام اومده. اونایی که به خیال خودشون میخواستن برای قتل چوی و یون اجیر بکنن، همشون خود چوی بودن. عکس‌ها رو بررسی میکنه، ویدیوهای خونه یون رو نگاه میکنه و میفهمه تمام این مدت جیسون خودشو جای اون زده. میره توی واحد یون و یه گوشمالی حسابی میده به جیسون. جیسون به دختره میگه چوی آدمکشه، میخواد تو رو بکشه، میدونستی؟ اما یون چویو میشناسه. چوی آدمکش هست اما یه خورده متفاوت. به جای کشتن مشتریاش بهشون اجازه میده که با یه هویت جدید توی یه جای جدید زندگی کنن. برای یون هم
میخواسته همین کارو بکنه. قرار پنجشنبه شب هم به همین خاطر بوده که یون بتونه فرار کنه و بره یه جای جدید و با یه اسم و رسم جدید دوباره زندگی کنه که اون ضربه و بیهوشی همه چیزو خراب کرد. چون یه نقشه میکشه اینکه صحنه کشته شدن یونو فیک کنن تا اونایی که دنبالش هستن باور کنن یون مرده. البته الان برای جیسون هم باید دنبال یه قاتل بگردن. اونم باید به ظاهر و الکی بمیره تا دست از سرش بردارن. چویی حالا که فهمیده واقعیت زندگیش چیه نمیتونه کنار لنا و خانواده‌اش بمونه. واسه همین میره تا ازش خدافظی کنه. واسه چویی سخت حقیقت زندگیش رو بگه، پس فقط میخواد بره. لنا تو این مدت به چویی علاقه پیدا کرده، نسبت بهش حس داره، ولی یهو همینجوری میخواد ول کنه و بره. چویی وقتی از خونه میزنه بیرون، لنا با ماشین تعقیبش میکنه تا بفهمه واقعیت داستان از چه قراره. فردا وقت نمایشه. جیسون سفارش دهنده ها رو دعوت کرده تا بهشون نشون بده چه جوری یونو میکشه تا خیالشون راحت بشه. جیسون با اسلحه فیک و کیسه خون فیک یون رو مثلا میکشه. حالا چویی وارد میشه به عنوان قاتلی که همونا اجیرش کردن واسه کشتن قاتل خودشون، یعنی جیسون. این دوتا میافتن به جون هم. جماعت هم کنجکاو و هیجان زده نگاه میکنن. حالا لنا که رد ماشین چویی زده سر میرسه وسط این نمایش. چویی میکشتش یه کنار و بهش میگه بعداً بهت توضیح میدم، الان جان پدرت بیخیال شد، بذار کارمون رو بکنیم. ولی مگه گوش میده؟ چاره‌ای نیست، باید کارو یه جوری تموم کنم قبل از اینکه همه چیز خراب بشه. جیسون حمله میکنه سمت چویی و بهش چاقو میزنه و آس آخر نمایش رو رو میکنن. سقوط کردن یه کانتینر روی سر جفتشون، یه جوری که باور کنن هر دو نفر مردن. البته با لنا میشن 3 نفر. طرف میره جلو تا ببینه چی شده. جنازه یون که اون گوشه افتاده، این اوکی. وقتی میره طرف کانتینر رو نزدیک میشه، جیسون رنگو ول میده کف سوله، انگاری که خون باشه. پس بقیه هم کشته شدن. حالا که همه چیز تموم شده، چویی واقعیت کار و زندگیشو به لنا میگه. اینکه حافظش برگشته و یه چیز مهم فهمیده، اینکه چویی 32 سالش نیست، 45 سالشه، پس بزرگتر از لناست. لنا همون شب چویی رو میبره برای بازی توی آخرین سکانس فیلم. سر یه سکانس رمانس، یه جوری که به در میگم دیوار بشنوه، از لنا خواستگاری میکنه. لنا و خانواده‌اش کنار چویی شاد زندگی میکنن. چویی هم شغل جدیدش میشه بازیگری، الان دیگه یه آدم فیمس مطرح معروفه. جیسون هم جدی شده که هنروری رو ادامه بده تا شاید اونم موفق بشه. و این بود خلاصه فیلم لاک کی یا کلید شانس، تولید سال 2016. داستان فیلم و ایده فیلم جذابه. تعویض هویت، اونم یه قاتل حرفه‌ای با یه آدم بیکار آسمون جل. ایده جالبه، پیش چشای داستانی که داره هم جذابه و تو رو نگه میداره. بازیگریا خوبه، علل خصوص کاراکتر چویی که واقعا جذاب کار کرده و کاراکتر دوست داشتنیه، هم باورپذیره، همین که میتونی باهاش ارتباط بگیری. من خیلی کم پیش میاد بتونم به یه فیلم کره‌ای بخندم، اما کمدی موقعیت قوی خوبی داره. سکانس‌های کمدی فیلم، به ویژه سکانس‌هایی که مربوط به تلاش قاتل برای تطبیقش با زندگی جدیدشه، خیلی جالب و دوست داشتنی و سرگرم کننده است. اما نکات منفی که بخوام بگم اینه که بعضی از این پیچش‌های داستانی تا حدودی قابل حدسه، که البته خب چیز نرمالیه، نمیشه زیاد بهش گیر داد. مسئله بعدی اینه که بعضی از شوخی‌ها مدام تو طول فیلم تکرار میشه. این شاید یه خورده تو ذوق بزنه و خسته کننده باشه، اما در کل یه فیلم سرگرم کننده و دلچسبه، میتونه لحظه‌های خوبی رو براتون داشته باشه. اگه دنبال یه فیلم کمدی اکشن با یه داستان جذاب و بازی‌های قابل قبولیت، این فیلم رو بهتون پیشنهاد میکنم که حتما ببینیدش. و اگه بخوام بهش نمره‌ای بدم، نمره من به فیلم کلید شانس تولید سال 2016 7.5. حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ معرفی فیلم بعدی. فیلم بعدیمون رو هم می‌خوایم از خطه آسیای شرق بهتون معرفی کنم. یه پسر جوون با قلدر کلاسشون درگیر میشه و با خودکار کورش میکنه. به همین خاطر هم منتقلش میکنن به زندان. یه بچه ضعیف تو سریخور از دست یه قلدر فرار کرده و الان افتاده توی زندان. اونجاست که تصمیم میگیره به زندگی خودش تغییر اساسی بده. این خلاصه فیلمه که همین الان روی صفحه داره بهتون ساجست میشه و پیشنهاد میکنم حتما ببینیدش. از اینکه وقت گذاشتید و این ویدیو رو تماشا کردید ازتون صمیمانه متشکرم. اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و کانال خودتون رو هم سابسکرایب کنید. و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.